هستم و این پلیتیک است ملت. برنامه برای نسل حسن و بعد از حسن که پشت گوت نشسته است و به شما میگوید که لنگش بشینن. برپا تو زهر مار یه بار گفتی بار گفتم بشینیم اینجا داشتی تنبک میزدی ما هیچی به تو نگفتیم. محسنی بود. حالا محسنی بود هر کی بود من هستم. من آمارت دارم. فکر کردی من آمارت ندارم. الان حضور غیاب میکنم اینجا بهت میگم که چه خبره. فکر کردی ندیدم. فکر کردی ندیدم. هیچی نگو. محسنی حاضر زهر مار درست صحبت کن. بشین. صدیقی حاضر. مسخره کردی؟ نه با قرآن ما مسخره نکردیم. خاتمی حاضر. اون یکی خاتمی؟ حاضر. حال شما خوبه؟ جنتی هم که همیشه هست و بشین از خواب بیدارش نکن. مشایی؟ پایه بابا. دفعه دیگه دیدیش میگی با ولیش بیاد. خب دیگه کی داریم؟ احمدی نژاد. زهر مار مگه تو نگفتم بیا برو با ولی باز دوباره اومدی سر کلاس؟ ما محسنی اینا بیا برو. آقای محترم اون آقای چیز آقای جنتی بیا ایشونو شما ببر سر بیرون ببر دم دفتر وایسا. دفعه دیگه با حرف نزن. آقا جان ببرش. پاکنش افتاده. بفرما. درم آروم ببند. هیچی نگو. اینجا مملکت قانون داره. اینجا هاشمی. حاضر. چه خبر آقا چند تا هاشمی داریم مگه؟ هاشمی؟ حاضر. آقا چند تا هاشمی داریم؟ معتقدم ما چند تا هاشمی داریم. خب الان با چیکار کنم من؟ این هاشمی ها رو باید از هم تفکیک کنیم. تفکیک آقا بحث جدیدی نیست. شما این بحث تفکیک مطرح میکنی اینجا اصلا بحث جدید. 35 سال ما داریم تفکیک میکنیم. جریان چیه؟ جریان آقا اینجا پای این تخته ببینید جریان چیه؟ این موضوع هفته جریان تو شما بگو جریان چیه؟ بله شما نه شما بگو جریان رمضانی بهش بگو. رمضانی نداریم که. رمضانی کیه؟ جریان انحرافی در واقع یک اصلاح طلبی درجه 3 است. چیه درجه 3 است؟ یک اصلاح طلبی درجه 3 است. علی صاحب من یک سوال ساده ازت میکنم بعد میگم جریان چیه تو برمی‌داری چرت و پرتا چیه به من میگی؟ آقای قاسمی تو سرت بلند کن. اون چرا خوابیده؟ سعید قاسمی جریان چیه؟ تو چرا حرف میزنی؟ کی به تو میگه حرف بزنی؟ و اگر سربلند از این جریان بیایم بیرون تا چند دهه دیگه ما این انقلاب رو بیمه خواهیم کرد. از کدوم جریان آقا؟ از کدوم جریان؟ شما امروز چته آقا؟ من به تو میگم جریان چیه میگی اصطلاح میکنی؟ آقای محترم آدامس میجوی سر کلاس من؟ آدم واقعا یعنی واقعا تو آدامس میجوی سر کلاس من؟ بگو آقا مزه نریز. آقا مزه نریز. جریان چیه آقا؟ من نمیدونم جریان چیه؟ خروش و سروش و منوچ و ملوس تا تقوایی کمونیست توی شمال اروپا تا چریکای فدایی آقای مثلا فرخ نگهدار تا عطاالله مهاجرانی تا مثلا پسر بازرگان عبدالعلی بازرگان تا یه روحانی لیبرالی به نام کدیور تا بنیانگذار نظریه دموکراسی یعنی آقای گنجی همه با هم جمع شده بودن. خلاصه قهرمان نمیدونم دختر شایسته نمیدونم تو کانادا و فلان همه با هم جمع شده بودن. یه مش باند وجه اشتراک همشون باند سبزشون بود. خب آفرین جناب آقای عباسی چه گیری کردیم ما هنوز نفهمیدیم ولی جریان چی بود. شما چی میگی دست بلند میکنی؟ تو چی میگی دست بلند میکنی؟ در جریان کربلا بعد از اون به صورت کامل نقل نکردن جریانو. برو آقا این زنگ کلاس دینی نیست که. اینجا جریان چیه؟ اینجا نگاه کن این جریان چیه؟ اینجا این کلاس دینی نیست. اینو شما برو از معلم دینیتون بپرس. صدیقی تو بگو پسر جان تو بچه خوبی هستی تو بگو جریان چیه؟ یا اینکه خدای نخواسته جریانات سکولاری رو به عنوان حاشیه تو دانشگاه‌ها ببرند. بله بگو بیا تو. اجازه؟ بله بیا. به جناب آقای خامنه‌ای
خیلی خوش آمدید. تشریف آوردیم بالاخره. تاکسی میفرستادیم خدمت شما تشریف بیارین سر کلاس. خواهش می‌کنم. میخوام من از اونجا بیام شما رو از دم در کول کنم ببرم دم نیمکت. میخواید من خواهم شما همین جلو شما که تازه اومدی استاد محترم آقای محترم خیلی خوش آمدی. بگو ببینم جریان چیه پسرم؟ باید مقابله بشه با این جریان شیطانی خطرناک. یعنی توی این مملکت شکر خدا ما نون نداشته باشیم بخوریم خودمون بخوریم جریان داریم. آقای حدادی مثلا چی میگه؟ آقای حداد من صدات از اینجا دارم میشنوم. من صدات از اینجا میشنوم. این لهجه یارو کجایی من این کاملا محسوس بود که در لایه‌های پشت سر این جریان چه جریانات سیاسی که در سالهای قبل خودشون رو نشون داده بودن حضور داشتن. آقای محترم این بی خودی الکی جریان سازی داریم میکنیم. من بذار خدمت شما عرض کنم تجربه پدر علمه. یعنی توی این مملکت اگه یکی تو خیابونم بپرسه جریان چیه ملت هزار تا جریان براش تعریف میکنن. الان ما تمام این جریانا که این دلبندامون تعریف کردن و گفتیم بذاریم بغل هم ته جریانش میشه پاک کن آقا تخته رو. ته جریانش میشه این که ما یک جریان داریم به اسم اینجا بنویس جریان اولی رو بنویس. یک جریان داریم به اسم چی؟ حکومت. آفرین. یک جریان دیگه البته هست که جریان بعدی این بالاتر بنویس. این بالا این چیه؟ جریان بعدی چیه؟ ملت. جریان این جریان درست میگم. قدیما حرف انداختن تو دهن ملت الان جریان میندازن. بعد این جریان اولیه حکومت خودش چند درصده؟ آفرین. خوب آقای صدیقی خوب درسش خوبه. درسش خونده. آره شما مزه نریس. جریان من حواسم به تو هست اینجوری من دارم نگاه میکنم. شما مزه نریس. جریان ملت چند درصده؟ آقای صدیقی تو بگو. 90 درصد. بلده پسرم. این 90 درصد بذار 90 درصد جریان ملت مردم 10 درصد حکومت. خب میگه جریان چیه؟ بعد همون ملت رو میگیره میندازه زندان. کی؟ تو برو آقا این چرا اینجوری؟ برو اون بر الکی حرف نزن اینقدر. حکومت. بعد اون جریانی که بعد وقتی داریم آقا هیچی نگو. اونقدر جریان میکنن که ملت جریانات اصلی یادشون بره. من الان این صندلی منو بده. من باید این چیزی رو من میگم اینو اصلا تو امتحانم نمیاد. من اینو برای شما دارم میگم پسرای من. این یه سری جریانایی هست این مملکت به اسم گشنگی، تشنگی، بیکاری، بیابی، آببازی. آقا آببازی خودش جریانیه که ملت داره یادشون میره در حالی که جریان اصلا این حرفا نیست. این که در این کتاب فیزیک در صفحه کتابا رو واکنن صفحه 42 جریان به قوه مولد جریان گفته می شود. آقای محترم تموم شد رفت. هی ما میپرسیم جریان چیه؟ شما میگی یکی میگه چی میگه فتنه، اون میگه انحراف، اون میگه اصلاحات. این آقای خامنه‌ای اینجا نشسته میگه جریان شیطانه. جریانش یه بار دیگه میخونم همه بعد از من چی تکرار میکنه. بعد نگی نگفتی. به قوه باتری مولد جریان گفته می شود. نه دیگه زنگ خورد دیگه برو. نه امتحانم نداریم هفته دیگه. شما آقای چیز شما به این آقای مشایخ بگو بذار بخوابه. شما به این آقای مشایخ بگو غایب بودی هفته دیگه با ولیش بیاد. هفته دیگه با ولیش بیاد میاد. آره چیز نکن. نه آقا We don't need no education. We don't need no thought control. ما غنیسازی اورانیوم برای 10 تا نیروگاه هسته‌ای می‌خواهیم. نیروگاه مثل نیروگاه بوشهر که 50 سال قبل حکومت قبلی تصمیم گرفت راه بندازه. سالها پیش. چه زمان شاه قبلی احداثش شروع شد. به این شکل اکبر اعتماد. ما در حال حاضر تقریبا با حدود 10 کشور مشغول مذاکره برای همکاری‌های اتمی هستیم، ولی تا اونجایی که به نتیجه رسیده بنده میتونم براتون برسونم که یک قرارداد همکاری بسیار وسیعی با فرانسه امضا شد. یک قرارداد همکاری بسیار وسیعی با کشور جمهوری آلمان فدرال تهیه شده، تقریبا پرف شده، به زودی امضا خواهد شد و تا به حال بر اون اساس هم اقدام کردیم، عمل کردیم.
یک قرارداد همکاری دیگری باز با امریکا حاضر هست به زودی امضا خواهد شد. در غنی کردن ایرانیان هم اقداماتی کردیم که اخبارش اخیراً در مطبوعات منتشر شد. اولین رئیس سازمان انرژی اتمی ایران بنده خدا در زمان محمد شاه پهلوی، خدا هم باز شما رو بیامرزه، همین نیروگاه هسته‌ای که الان کردن به عنوان حق مسلم تو حلقوم خلق مردم، زمان انقلاب خیانت مسلم بود که از حلقوم خلق ملت کشیدن بیرون. اینم سندش. روزنامه جمهوری اسلامی در سال 1359 شمسی. این روزنامه مشاهده میکنه بینندگان، شنوندگان، دوستان، هموطنان، این نیروگاه هسته‌ای خیانت آشکار به خلق ما و چون هسته‌ای مسته‌ای بازی خیانت آشکار به خلق بود، زدن جواد ظریفشون یعنی عباس علی خلعتبری وزیر امور خارجه وقت رو دستی کشتن آقا. خلعتبری بیچاره، این خلعتبری‌ها همیشه بنده خدا مظلوم بودن توی مملکت، یا نبردنشون جام جهانی یا دستی کشتن یارو رو. خلعتبری بیچاره قرارداد احداث نیروگاه بوشهر امضا کرده بود، با اتهام تضییع بیت المال اعدام شد. فکر می‌کنید ما الکی با این سند داریم اینجا؟ فکر الکی چون گفتن چرا انرژی هستی؟ آقا ما گفت چرا وقتی این همه ذخایر گاز داریم چرا انرژی هستی؟ شما یادتون نیست یک زمانی مملکت خر تو خر بود، چپ و راست تق آدم می‌کشتن. اینجوری نبود که مثل الان سوئیس باشه، همه چی نظم داشته باشه، ترتیب داشته باشه، جای خودش باشه. تازه بعد از جنگ بود که فکر کردن ای بابا کلمون داغ بوده حسابی، این چه کاری بود کردیم؟ این محمد رضا شاه پهلوی، خدا هم باز شما رو بیامرزه، یه فکرایی کرده که ما تازه 50 سال بعد دوزاریمون افتاد و به پایان یافتن جنگ تحمیلی ایران برای تکمیل نیروگاه بوشهر به سمت عقد قرارداد با کشورهای مختلفی می‌رود. حالا یکی هم نپرسید با این همه خرابی بعد از جنگ، با این همه نفت و گاز، انرژی هسته‌ای دیگه چی؟ هیچکی نپرسید غیر از کی؟ مایک والاس. شما منابع انرژی زیادی دارین، نفت، گاز. چرا نیروگاه اتمی میخواین؟ انرژی هسته‌ای انرژی گرونیه. نیروگاه اتمی میخواین؟ طرح شاهی بود آقا. چون اولا تو خود آدم خودفروشی هستی، دوما اون طرح شاهی بود آقا. خیانت بود، تضییع بیت المال بود. اونی که قراردادش رو بستن، شما خب اعدام جوابش نده، اصلا اعدامش کردیم بیخیال شو، جوابش نده، ولش کن آقا، ولش کن، وا بده. آقای رفسنجانی بهش بگو نمیخواد، بگو این نیروگاهی که ما میخوایم تکمیل کنیم این چیزی است که دولت تحت حمایت شما در زمان شاه ساخته. همینه دست رفسنجانی که 8 سال کارش نهایی کردن طرحی بود که زمان شاه، خدا هم باید شما رو بیامرزه، آغاز شده بود، خورد به آجر خیانت، شد شمش طلا، شد خدمت و سازندگی، برنامه هسته‌ای پیگیری شد. برنامه رو 2 دستی تحویل دولت سید خندان داد و محمد خاتمی هم به پیر، به پیغمبر، قسم، آیه، آقا، به خدا، به دین، به مذهب این تن بمیره ما انرژی هسته‌ای صلح‌آمیز می‌خواهیم. دکترین ما اصلا بمب نیست، ما نه برنامه بمب سازی داریم نه سیاست ساختن بمب داریم. محمد خاتمی گوی میدان رو دادن به اصل صاحبش که داد میگفت بنده خودم وارد میدان میشم. همین کارم کردم. همچین میگه وارد میدان میشم، انگار پوریای ولیه. وارد میدان شدن پهلوان سید علی خامنه‌ای همانا، کارشناسایی با سولانا همانا، ای خردمند عاقل و دانا، قصه موش و گربه برخانا، از غریبش به وقت غریدن شیر درنده شد هراسانا. همه اینها رو بنده هم گفتم، بر وزنم بنده خدا کی؟ سولانا. بر اساس مذاکراتی که انجام شد یک ایده هایی هم از طرف ما هم از طرف آقای سولانا بیان شد که احتیاج به کارشناسی بیشتر داشت و از این جهت بنا شد معاونین ما این مقدار با هم کار بکنن و همچنین 2 هفته یا در همون حوالی ما مجددا مذاکراتی رو داشته باشیم. 2 هفته، یعنی اگه بخوایم دقیق‌تر بگیم حدود 7 سال و 2 هفته علی لاریجانی هی رفت ملاقات با سولانا، دهنش رو جز برای خوردن شام باز نکردانا. آخرش هم علی لاریجانی رفت از هیئت مذاکره پیش سایر برادران دالتونا. علی اکبر صالحی اومد، اونم تا اومد دهنش رو باز کنه رفت کنار. سعید جلیلی بدون هیچ دلیلی اومد به نتیجه این همه تلاش جانکاه آخرش همین شد. 6 قطعنامه علیه ایران از سال 1385 تا 1389 پشت سر هم 1 2
3 4 5 6 صادر شد. نتیجه چی شد؟ نفت ایران تحریم، دارایی‌های بانک مرکزی در بانک‌های جهانی مسدود، عملیات بانکی به شدت محدود. مملکت در عرض 2 سال با سرعت حاله نور برگشت به عصر کشاورزی یکی مونده به پارن سنگی. باید با مبادلات پایاپای کالا به کالا کارمون جلو ببریم. اونم با کی؟ با چین و روسیه که یکیشون بازار ایرانه که مرکز جنس چینی و دیگری هم که اسمش دیگه روسیه. اینجا بود که داد همه در اومد که کاش آقای نامبر 1 سید علی پهلوان اصلا نمیشد وارد میدان. حالا کاش مثلا کار با تحریم تموم میشد. تهدید پشت تهدید برای حمله نظامی، کشتی پشت کشتی، خلیج فارس کردن کجا؟ بازار سید اسماعیل ناوهای هواپیمابر. اسرائیل چپ و راست، نتانیاهو شب دلش درد میگرفت، صبح از خواب بیدار میشد ایران با اتم داره، ایران آمریکا ایران با اتم داره، آمریکا. تو آمریکا هم یه گروهی رینگتونشون گذاشته بودن بام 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 ایران بام بام فلان. دانشمندان هسته ایران ترور شدن، یک مرکز موشکی سپاه منفجر شد، ویروس آقا انداختن تو تأسیسات اتمیک سانتریفوژ، به جای چرخیدن اینو نصف شب پخش کرد. که چون حرام بود باید متوقف میشد. اون موقع این آقا که تا همین الان خداوکیلی میخواستیم که اسمشون هر کاری که اسمشون نیاریم دیگه نشد دیگه، این آقا افتاده بود اصلا روی دور روکم کنی با تمام دنیا که از یک طرف حکومت هی مذاکره میکرد، کاترین و سعید هی مدل لباس عوض میکردن، هی اعلان دادن و حرفی عملا نمیزدن و طبعا به جایی نمیرسیدن. از طرف دیگه هم مثلا آمار تعداد سانتریفوژه یا به قول خودش هر چی که به جای سانتریفوژ میگه رو ایشون میورد با. در نطنز قرار 60,000 سانتریفوژ مستقر بشه. این 60,000 از نسل 1 میتواند سوخت 1 نیروگاه در 1 سال رو تأمین بکنه. شعف خاصی با دیدن آقای احمدی‌نژاد و شنیدن صداشون به من دست داد. به جای 60,000 تا سانتریفوژ 6 تا بلوب از تو مملکت بابک زنجانی زد بالا که 1.5 تن طلا رو از ایران میبردن غنا، میبردن ترکیه، مالزی، تاجیکستان فلان. انگار یارو داره 2 کیلو گوجه فرنگی میبرد نارمک بنک، تا بالاخره یه نفر اومد و گفت آقا وقتی چرخ زندگی مردم نمیچرخه چرا باید سانتریفوژ بچرخه؟ من گفتم سانتریفیوژ خیلی خوبه بچرخه، به شرط اینکه زندگی مردم هم بچرخه، کارخونه های دیگر هم بچرخه، صنعت هم بچرخه و این کار شدنی است. الان در عصر مدرن و معاصر در سال 1393 2014 و این حرفا، جواد ظریف چمدون به دست، استاتوس فیسبوک آپدیت کن everyday، یه پاش ژنو، یه پاش نیویورک، یه پاش وین، یه پاش تهران. بعدم خب معلومه کمر درد میگیره، پتو گلدرش با بندازه رو خودش، چون مذاکره کننده اصلی شب خواب بلند میشه یادش میره قرار بوده نرمش قهرمانانه بکنه، جام دستشه و هر حرفی بزنه امکان داره این جامه دیپی بشکنه. وسط خواب و بیداری همش از مرگ و تب و مریضی هزیون میگه آقا. طرف مقابل به مرگ گرفته که به تب راضی بشید. هدف اونها این است که جمهوری اسلامی رو در باب ظرفیت غنیسازی مثلا، حالا که یکی از مسائله، به 10,000 سو راضی کنن. منتها از 500 سو شروع کردن، 500 سو، 1000 سو، که حدود 10,000 سو مثلا حدود 10,000 سانتریفیوژ همین قدیمی هایی که از قبل داشتیم و داریم به این مقدار، محصول این مقدار سانتریفیوژ. هدف اونا اینه. مسئولین ما میگن ما به 190,000 سو احتیاج داریم. خب اگه همین چند جمله جدی باشه واقعا، یعنی آدمی با عقل سلیمی این حرفا رو بزنه،
کافیه که کل مذاکرات هسته‌ای رو بوف ببره هوا. اگرچه اون چه که مهمه این است که آیا اراده سیاسی برای رسیدن به توافق وجود داره و اگر این اراده سیاسی وجود داشته باشه در طرف مقابل، ما با آمادگی کامل اومدیم برای اینکه توافق در پایان این دور مذاکرات حاصل بشه. اراده سیاسی خیلی چیز مهمیه، به شرط اینکه طرف اصلا اراده داشته باشه، بتونه تصمیم بگیره و هر ما نظرش به این یکی نزدیکتر از اون یکی نشه. به شرط اینکه اراده سیاسی مبتنی بر خواست و نیاز مردم باشه. وقتی راننده تاکسی، کشاورز، کارمند، خانه‌دار، بچه دبیرستانی، دانشگاهی، هنرمند، کاسب محل حق مسلم زندگی و رفاه و کار و مسکن آزادی و دیگر حقوق اولیه انسانیشون تامین نشه، اصلا اینا که هیچ آقا، داروی بیمار سرطانی، هوای قابل تنفس در شهر اگه نباشه میخواد 10,000 تا سانتریفیوژ، 19,000 تا 119 میلیون تا از کله سگ توش بجوشه. دردی از درد مردم دوا نمیشه. نشون میده یه جای این اراده سیاسی مشکل جدی داره که منافع مردم جایی در اون نداره. برای همین ما در این برنامه به کسی که واژه کش دادن را به ادبیات سیاسی معاصر ایران وارد کرد میگوییم آقا لطفاً دیگه بس کن جون مادرت، دیگه کش نده، بذار زندگی مردم بچرخه، بذار بچرخه. آقا مهمان این هفته شما جان لیمبرت، دیپلمات و مقام سابق وزارت خارجه آمریکا و یکی از گروگان‌های سفارت آمریکا در تهران در سال 58 است. بین همه ما، یعنی من و شما و همه دوستان ما که اینجا هستید، شما تنها کسی هستید که با آیت الله خامنه‌ای از نزدیک دیدار کردید سالها پیش زمانی که گروگان بودید. آیا هنوز با ایشون در ارتباط هستید؟ تلفنی، ایمیلی؟ نه تکست و اینا نمی‌زنید؟ تقریبا الان میشه 34 سال. بله. اتفاقا اون برخورد تقریبا به فراموشی سپرده بودم. بله. تا تقریبا 2-3 سال پیش که دوباره روی وبسایت ایشون پخش کرده. خودش پخش کرد. بله. با افتخار. نمیدونم با افتخار یا بی افتخار بالاخره پخش کرده. ما الان میخوایم نشون بدیم یک صحنه‌ای از اون ارتباطی که شما با آقای خامنه‌ای داشتین رو، بعد برمیگردیم بیشتر در موردش صحبت کنیم. باشه. خب چطور وضعیتون؟ همینطور که می‌بینی دیگه. خب از لحاظ وضع سکونت، غذا، بهداشت والا خوبه دیگه. چیکار کنیم؟ ما باید بسازیم. نه خب مثلا کمبودی، اشکالی، نقیصه‌ای وجود داره، میشه برطرف کرد. نه از اون اشکالا که وجود نداره. این اشکال کار فقط یکی اصلیه که همین که اینجا هست. همین که اینجا هستیم. امیدواریم ان شاءالله که زمامداران مستبد عالم سر عقل بیان. ان شاءالله. اون مجرم ایرانی رو بدن، شما ان شاءالله با سلامت و راحتی برگردید و برید. ان شاءالله. شما چه جواب دادین بهشون اونجا؟ ایشون یه چیزی راجع به حاکمان ظالمان دنیا به عقل بیان. من گفتم انشالله که به عقل بیان. حالا این منظورش از کی بوده؟ اونم بالاخره یه منظوری داشتم، منم شاید یه منظوری دیگه. منظور شما چی بود؟ والا خودش بود. الان که ما داریم صحبت میکنیم با هم دیگه، ایران و آمریکا سر میز مذاکره نشستن، دارن با هم دیگه صحبت میکنن. در صورت رسیدن به توافق نهایی در ژنو، فکر میکنین که کنگره آمریکا راضی خواهد شد به برداشتن تحریم ها، یا اینکه جزء توافق نامه خواهد بود این قضیه؟ ولی آیا فکر میکنید چقدر با چه سرعتی کنگره این کار رو خواهد کرد؟ فکر نمی‌کنم. به دلایل مختلف، دلایل سیاسی داخلی آمریکا هم هست. اینجا مطرحه. به طور کلی میتونم از خدمتتون عرض کنم کنگره آمریکا خیلی دوست داره لایحه تحریم رو تصویب کنه و بذاره، ولی دوست نداره اینا رو ورداری. ما مثلا تحریمایی داریم که علیه اتحاد شوروی
که اتحاد شوروی الان بیش از 20 سال که دیگه وجود نداره، ولی هنوزم یه مقدار از این لایحه و قانونایی که تحریمی که 20-40 سال پیش اینا تصویب کردن هنوز سر جاست، یعنی هنوز لغو نکرده. این به نظر من خیلی مشکله. خب علاوه بر اون بالاخره یه عده که با هر کی که رئیس جمهور الان هر کی رئیس جمهور میخواد اینا مخالفن. یعنی کارشون، یعنی حزب مخالف کارشون دیگه مخالفت کرده. اینه ممکنه در مرور زمان این کار انجام بشه با اگر طرفین یه مقدار یک جو با اعتماد بسازن، میدونی درست کنن، ولی در جو فعلی، در حالت فعلی مشکله. بیشتر من فکر میکنم ورداشتن تحریمات از راه تصمیم های خود رئیس جمهور، یعنی بخش اجرایی. شما وقتی که از ایران اومدید بیرون با اون هواپیمای معروف، دیگه هیچ وقت از شما دعوت نشد که برگردین به ایران؟ کسی دعوت نکرد از شما؟ والا راستشو خیر، من خیلی دوست دارم برگردم ایران. اقلا میخوام بچه هامو ببرم اونجا. بچه ها 2 بچه داریم که هر دو متولد ایران، نوه داریم که اصلا هیچ وقت ایرانو ندیدن. میخوام اینا ایرانو ببینن. اتفاقا یک دفعه توی جلسه تو همون نیویورک آقای احمدی نژاد از من گفت شما باید بالاخره به ایران برگردید. ولی من نمیدونم تعارف میکردن دیگه دنبالش نگرفتن. اون خودش هم دوست نداشت برگرده ایران وقتی شاید شما هم می‌خواست ببره خودش. بعد از اینکه شما گروگان گرفته شدید در ایران اومدید بیرون، آیا با هیچ کدوم از گروگانگیرها صحبت کردید بعدش؟ مثلا بعد از اینکه خیلی هاشون بزرگ شدن نظرشون عوض شد، آیا تماسی گرفتن با شما؟ هیچ وقت با هیچ کدومشون صحبت کردید؟ نه، من صحبت نکردم. حالا من میخوام یه تصوری بکنیم اینجا و اینکه فکر کنید که این دانشجویان خط امامی الان همه بزرگ شدن دیگه، اونا هم بالاخره سن ازشون گذشته، الان نشستن و اونجا از اون دوربین اونور دارن شما رو نگاه میکنن. شما اگه 1 دقیقه میخواستین باشون صحبت کنین چی میگفتین؟ الان بعد از 35 سال انشالله که فهمیدن که این کارهایی که کردن چقدر به ضرر همشهریاشون بوده، به ضرر مردم عادی ایران بوده. بنده از اینا معذرت که نمیخوام. اینا اگه از کسی قرار معذرت بخوان، از مردم ایران معذرت بخوان که چه کارهایی کردن و دوم بفهمم که این کارا بالاخره کار ناپسندی بوده، کار شرم‌آوری بوده، کار زشتی بوده و مغایرت داشت با تمام ارزش‌های ملی عرفی و مذهبیشون بوده. یعنی بالاخره ایرانی یک خیلی ممکنه مثل آدمای دیگه خیلی کارا بکنه، یک کار خوب، کار بد، ولی کارهایی که من تا اون روز ندیده بودم از یک ایرانی اینه که با یک مهمان، یک خارجی که مسئول امنیتشون بوده بدرفتاری بکنه. با اینو هنوز برای من تعجب داره. این آدرس توییتر منه، این هم آدرس فیسبوک @کامبیز حسینی. من کامبیز حسینی هستم. شما برنامه پلیتیک رو تماشا کردید. تا هفته دیگه 10 شب تهران، هوای بغل دستی تو آقا، خانم، برادر، دوست، رفیق، آشنا داشته باشید.